درود ما رو بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. گفتار 15 اندر داستان ضحاک. پادشاهی ضحاک 1000 سال بود. چو ضحاک بر تخت شد شهریار، بر او سالیان انجمن شد 1000. سراسر زمانه بدو گشت باز، برآمد بر این روزگار دراز. نهان گشت آیین فرزانگان، پراکنده شد نام دیوانگان. هنر خوار شد جادوی ارجمند، نهان راستی آشکارا گزند. شده بر بدی دست دیوان دراز، ز نیکی نبودی سخن جز براز. چنین است کیهان ناپایدار، تو در وی بجز تخم نیکی مکار. دو پاکیزه از خانه جمشید، برون آوریدند لرزان چو بید. که جمشید را هر دو خواهر بودند، سری بانوان را چو افسر بودند. زی پوشیده رویان یکی شهرناز، دیگر ماهروی به نام ارنواز. بیپروردشان از رهی بدخویی، بیاموختشان تنبل و جادویی. ندانست خود جز بد آموختن، جز از کشتن و غارت و سوختن. چنان بود که هر شب دو مردی جوان، چو کهتر چه از تخمه پهلوان. خورشگر ببردی به ایوان شاه، وزو ساختی راهی درمان شاه. بکشتی و مغزش برون ساختی، مران اژدها را خورش ساختی. دو پاکیزه از کشوری پادشاه، دو مردی گرانمایه پارسا. یکی نامش ارماییلی پاک دین، دیگر نام کرماییلی پیشبین. چنان بود که بودند روز به هم، سخن رفت هر گونه از بیش و کم. بدین بود بنیاد ضحاک شوم، جهان شد مرو را چو یک مهره موم. ز بیدادگر شاه و از لشکرش، وز آن رسمهای بد اندر خورش. یکی گفت ما را به خوالیگری، بباید بری شاه رفت آوری. وز آن پس یکی چاره ساختن، ز هر گونه اندیشه انداختن. مگر زین دو تن را که ریزند خون، یکی را توان آوریدن برون. برفتند و خوالیگری ساختند، خورش ها به اندازه پرداختند. خورشخانه پادشاهی جهان، گرفت آن دو بیدار خورم نهان. چو آمدش هنگام خون ریختن، به شیرین روان اندر آویختند. از آن روزبانان مردم کشان، گرفته دو مردی جوان را کشان. دمان پیش خوالیگران تاختند، ز بالا بروی اندر انداختند. پر از درد خوالیگران را جگر، پر از خون دو دیده پر از کینه سر. همه بینگرید این بدان آن بدین، ز کردار و بیداد شاه زمین. از آن دو یکی را بپرداختند، جز این چاره نیز نشناختند. برون کرد مغزی سری گوسپند، برآمیخت با مغز آن ارجمند. یکی را به جان داد زینهار و گفت، نگر تا بیاری سر اندر نهفت. نگر تا نباشی به آباد شهر، تو را در جهان کوه و دشت است بحر. به جای سرش زان سری بی بها، خورش ساختند از پی اژدها. از این گونه هر ماهیان 30 جوان، از ایشان همه یافتندی روان. چو گرد آمدندی از ایشان 200، بر آن سان که نشناختندی که کیست.
خورشگر بر ایشان بز چند و میش، بیدادی و صحرا نهادیش پیش. کنون کورد از آن تخمه دارد نژاد، کز آباد ناید بدیل برش یاد. بود خانه هاشان سراسر پلاس، ندارند در دل ز یزدان هراس. پس آیین ضحاک واژون نخوی، چنان بود که چون می بودش آرزوی. ز مردان جنگی یکی خواستی، به کشتی که با دیو برخاستی. کجا نامور دختری خوب روی، به پرده درون پاک بی گفتگوی. پرستنده کردیش بر پیش خویش، نه رسمی کیی بود نه آیین نه کیش.